از نام خود و بعداً از نام دو فرزند راه دورتان، دو دختر زیبا و مهربان و غریبتان، زهرا و شهنازه که به اندازه دوستتان می دارند و خیلی پزمانتان شدند با عشق و محبت. با یک جهان صمیمیت و احترام خاص تبریک و تهنیت می گوییم. مادر داشتن برای هر یک انسان خوشبختی و برکت و دولت دنیاست و امروز فرزندان شما واقعاً که خوشبختند. از بودن و داشتن شما در احاطه خانوادگی خود، اگرچه کنارتان نیستند، اگرچه از بر و آغوش و بوی و رویتان فرسخ‌ها دارند، ولی هر لحظه و هر ساعت و هر دقیقه در فکر و خیال شمایند و پزمان هر سخن و صدا و لبخند و صمیمیتتانند. غریبی برایشان سخت است، اما دوری از شما سخت‌تر از این غریبی است. راستش شهنازه و زهرا خیلی تعریف شما را کردند. ساعتها برایشان کم بود برای وصف و تعریف و توصیف شما از نگاه چشم و قلب و عشق فرزندیشان. ما در عائله همگی 6 فرزندیم و مادرم برای ما 6 فرزند تمام دنیاست. میگویند شهنازه و زهرای راه دورتان و یک مادر مهربان، یک مادر فرشته، یک مادر غمخوار و سرابان، یک مادر پاک سرشت و بی‌کینه و خوب و نکو است. و ما 6 فرزند را با تلاش ها و زحمت های زیاد به کمال رسانده به این روزها و زینه های خوشبختی با دعای نیک و راه بلدی و سایبانیش رسانده است. شکر که ما مادرمون را روی سر ما امروز و اینجا و طریق این ترانه با یک جهان تمنا و عشق و محبت و احترام برایتان سلام و تمنیات میفرستیم. امروز ما خیلی متاسفیم که بازم مثل سالهای قبل در این روز خاصتان کنارتان نیستیم. اما مادر جان، ما خیلی پزمانتان شده ایم، آنقدر که آن را با سخن بیان کرده نمی شود. ما پزمان حرف و صدا و سیما و بوی و نوازش هایتان شده ایم. اگرچه بزرگیم ولی طفلانه دوستتان می داریم. کاش می شد روی ما غم می خورید و از درد ما می سوزید، ما خودمون برای خودمون غم نخوریم و نسوزیم. زیرا هنوز ما آن زینه هایی را که شما طی کرده اید طی نکرده ایم. مادر جان، می دونیم که از هیچ چیز کمی ندارید، اما برای کمی ما غمگینید. مادر، آغاز بهار است، روز میلادتان. مادر، جشن میلاد که دارید از این رو نمی خواهیم غمگینتان بسازیم. به همین خاطر خواستیم اول از غم بگوییم و سپس از شادی. ما باور داریم که روزهای غربت می گذرد، آفتاب بخت ما هم روز شعله می زند، طلوعمان بلندی می کند، امیدمان جامه عمل می پوشد. چند سال است که در زادروزتان نیستیم، ولی از دوری های دور خیالاً خاک پایتان رو می بوسیم. مادر جان، با وجود گاه اذیت دادن هایمان خیلی دوستتان می داریم. مادر جان، میلادتان مبارکتان باشد، ای مادر فرشته ای ما. از خداوند برایتان تنی صحت، روحی بالیده،
умри хушу хотирмону орзуҳои бароварда. қалби